سلام دوستان. قراره بریم اون سگی رو که آمرگان دوست عزیزمون چند شب قبل جلوی زورخانه که روبروی پارک قدس شهر رشت بوده و نجات داده، اونو با هم ببینیم که اوضاعش چطور شده، این چند روزه چقدر بهبودیشو به دست آورده، چقدر حالش خوب شده و یه سری صحبت‌های دیگه. ناگفته نمونه که این بچه یکی از زیباترین بچه‌هاییه که ما تو این چند مدت نجات دادیم. حالا بس صورتشو از جلو میارم، دقت کنید ببینید چقدر زیباست. بریم آقا. اینو خاموش کنم. بریم آقا، بریم بالا. خب بالا. خب دخترا یه بند قلاده بیار. نه آره آها اینا الیزابت زده. بیا دیگه. سلام بابا. بیا سلام پسر. سلام بیا بابا جان. بیا میای بغلت کنم. بریم بیرون، میخوام باهات حرف بزنیم. بیا ببینم. بیا آفرین. بیا بابا جان. بیا بابا جان. ببینم. آفرین بسر. بس پاهاتو ببینم. بیا اینجا ببینم. اینجا اول بزن ما پاهاتو ببینم. بس ببینم. نترس بابا. این بچه همیشه متاسفانه همینطوری ببین میلرزید، ترسوه. نمیدونم چرا این بچه اینقدر ترسوه. بزای انگشتتو ببینم. یادتونه دیگه بچه ها ناخنگیر متوسطو بیار. این بچه از همون روزی هم که اینو دوستمون آمرگان نجاتش میدادن، از همون شب همینطور میلرزید و دلیل قطعیش هم نمیدونم چیه واقعا. به همین صورت میلرزید متاسفانه. بابا جان نترس بابا، نترس. خیلی استرسی نه، شاید میترسید. مرسی. اینو آوردی. یک کم از این بزرگتر هست. بذار حالا امتحان کنم. بذار ها. خوبه. اینو نمیدونم تا چه حد یادتونه. مراقب بی زحمت مراقب. استرس داره. این یکی بجز این که مشکل پوستی داشت، یکی از مشکلات دیگهش همین ناخونش بود که داخل گوشت انگشتش فرو رفته بود. حالا من میدونم خیلیاتون بلدید، خدا رو هزار مرتبه شد. خیلی از دوستان، بالخصوص دوستانی که خارج از ایران زندگی میکنن، بلدن. یه دستم واقعا نمیدونن. حالا ما از این فرصت استفاده میکنیم، همین ناخون گرفتن رو میگیم چطوره. حالا نه آموزش، ولی بهشون میگیم چطوره. ببینید ناخون گرفتن همیشه یادتون باشه، ناخون این کل ناخونه، خب، ولی بالاش یه جایی داره که رنگش با این فرق میکنه، سفیده، عین خود ما. شما این تا اینجا رگای خونی در جریان هستن. یعنی شما اگر ناخون رو از اینجا بگیرید
100% خونریزی میکنه و خونش هم به همین راحتی بند نمیاد. خب یعنی فقط باید جلوی ناخن که سفید مشخصه باید اونو بگیرید. مثل چی؟ مثل همین. نگاه کنید اینجا ببینید، این الان این ناخن تا اینجا رگ خونیه، این تیکه مشخصه. نگاه کنید ببینید ناخن اینا همینه باید گرفته بشه. ببینید این الان ناخنیه که اضافه است، یا این ببینید کاملا مشخصه. ببینید اینا دیدید اینجا نگاه کنید، اینو ببینید تا اینجا رگه خونی داره، این تیکه این بالا که سفید هست اینو باید گرفته بشه. این یه دونه. بعد این پاشو دیدی اینجا به این صورته، 100% قبلا یه مشکلی داشته، 100% یه اتفاقی براش افتاده. ببینید این پام همینطور. اشتباه نکنید، بعضی موقع میبینید تا این بالا سفیده خب، ولی این پایین رگ خونی داره. شما این بالا نبینید، فقط همین نوکشو ببینید که تا کجا سفیده. این همین یه تیکه است. نکن. تموم شد. میبینید این حالا بعضی مشکی هن، یکم سختره شما، ولی باز اگه دقت بکنید ببینید این جلوه فقط. تموم شد. این یکی یه دونه مونده، یه دونه. همین یه دونه مونده. این ولی اکثرا سگا چون که خودشون تو جاده خاکی اینا زندگی میکنن، پاهاشونو که میکشن ناخودآگاه ناخونشون کوتاه میشه، ولی دست کمتر. واسه همین دستشون رو گرفتیم. بعضی سگا هستن ناخودآگاه ناخونشون به این حالت منقاری رشد میکنه. اگر اینا گرفته نشه این رشد میکنه، برمیگرده میره تو گوشت پا یا دست. چه زمانی اتفاق میفته؟ یکی این که سگ خونگی باشه، بیرون نره که چنگ بزنه باعث بشه ناخونش کوتاه بشه. دو، سگ‌هایی که بیرون زندگی میکنن تصادف میکنن، آسیب میبینن، یا یه نفر با سنگ چوبی میزنه، اینا پاشو بالا نگه میدارن و در طی زندگیشون نمیتونن پاشون رو زمین چنگ بزنن که ناخونشون کوتاه بشه. در این صورت اون ناخون چون که به زمین برخوردی نداره بلند میشه و میره تو گوشتش. مثل کی؟ مثل آقا عارف. چون تصادف کرده بود پاش بالا مونده بود، نمیتونست بذاره زمین از درد شکستگی استخوان، ناخونش هم نمیتونست رو زمین بکشه. به همین دلیل اون ناخونش منقاری رشد کرده بود، 2 تا 3 تا ناخونش رفته بود توی گوشت پاش که فیلمش هم دیده باشید، یا میتونید از هشتگ آقا عارف یا به انگلیسی هشتگ مستر عارف استفاده بکنید، فیلماشو ببینید که حتی سرطان لبم داشته. اینجا لبش کلا یه گلکلمی در آورده بود خیلی بزرگ، با داروی وینکریستین به مرور زمان شیمی درمانیش کردیم، کوچیک کشو جراحی کردیم، برش داشتیم و در ادامه زندگی به دانمارک مهاجرت کرد و اونجا به خانواده‌اش پیوست و خدا رو شکر خوشبختیشو به دست آورد بالاخره. اینم حالا این بچه که آقا مرگان ما چند شب پیش اینو نجات داد، 2-3 شب پیش بوده، ولی جالبیش تو اینه و عجیبه، جالب نیست، عجیبه، باعث تأسفه، باعث ناراحتیه. ببینید ما در ایران یه ورزشی داریم به نام ورزش پهلوانی زورخانه، ورزش باستانی زورخانه، که اونجا مثلا خیلی هستن ادعای مردانگی دارن، ادعای لوتیگری دارن، ادعای معرفت دارن، ادعای کمک به هم نوع، ادعای کمک به یتیم‌ها و کلا کمک به هر کسی که نیازمنده. ولی همین حیوان با درد و زجر و بیماری پوستی و با لرزش و گرسنگی و کلی آسیب چسبیده به همون دیوار افتاده بود و بیحال و بیهوش بود. هیچ کدوم از اون افرادی که ادعا می‌کردند ما همه خدای معرفتیم، ما همه پهلوانیم، ما همه به نیازمندا کمک میکنیم، هیچ کدومشون به این بچه کمک نکردن. چه فرقی داره
بین موجود زنده با موجود زنده دیگری. اون فقط روی 2 تا پا راه میره، این روی 4 تا پا راه میره. اتفاقا وفا و معرفتی که اینا دارند، اصلا خود خداوند ذاتی در وجود اینا گذاشته، هیچ وقت انسان نداشته و نخواهد داشت. اصلا انسان اگر بخواد به مرتبه بالای معنویت برسه، به مرتبه بالای درویشی برسه، به مرتبه بالای انسانیت برسه، باید اخلاق اینا رو به دست بیاره، باید از اخلاقیات اینا نمونه برداری بکنه. برید بخونید، برید کشف کنید، برید اطلاعات رو زیاد کنید در مورد رفتار سگ. یکی از بالاترین زندگی دراویش و انسانهای با معرفت و انسانهایی که به اوج انسانیت رسیدن و صفاتشون رو همین سگ‌ها دارن. یکیش وفاست، یکی اینکه هر جا باشه و در هر شرایطی باشه کنار میاد و هیچ وقت ناشکری نمیکنه و خیلی صفات دیگری. هر لقمه ای هم گیرش میاد میخوره و شاکره. هیچ وقتم به کسی که بهش محبت کرده بی‌وفایی نمیکنه، بی‌معرفتی نمیکنه. برعکس خیلی از موجودات دوپا، انسان ها که خیلی آمون دیدیم، هممون تو زندگیمون دیدیم، افراد زیادی بودند که بهشون محبت کردید، لطف کردید، ولی متاسفانه به شما نامردی کردن. ولی سگ هرگز این کارو نمیکنه. خب شماهایی که ادعا دارید ما در اون زورخانه، جانم بابا، ما در اون زورخانه، در اون ورزش باستانی ادعای مردانگی و معرفت و کمک به هم نوع، کمک به موجودات زنده، احترام به طبیعت، همه رو میگیم داریم، چطور باید به این حیوان خدایی که چسبیده به باشگاه شما نیازمند کمک بود هیچ نوع کمکی نکردید؟ چطور میشه؟ بس فرق میذارید، بس هنوز فقط اسمشو دارید، هنوز به اون اوج معرفت نرسیدید، فقط نمایشه. وگرنه کسی که دلش پاک باشه، کسی که بین مخلوقات خداوند تفاوت قائل نشه، اصلا برایش فرقی نداره، فقط میگه چون اون نفس میکشه و موجودی است که خداوند آن را آفریده، بس من بنده خدا موظفم که به آن کمک کنم. حالا اون موجود زنده‌ای که خودش اومده کنار خونه تو یا کنار اون محل باشگاه تو، کنار جایی که تو هر روز میری میای، شاید اصلا اون آزمایش خداوند بوده، شاید اصلا خداوند از عمد اونو فرستاده اونجا که شما 40-50 نفر یه نفرتون اونو حداقل ببینه. شاید قرار بود بعد از اون امتحانتون که پس میدید کلی بهتون حال بده، ولی متاسفانه خیلی از مردم در طول شبانه روز این امتحاناتشون رو رد میشن. ما هر لحظه در طبیعت در حال امتحان پس دادنیم، ولی متوجه نیستیم. متاسفانه متوجه نیستیم و حواسمون نیست که طبیعت هر لحظه در حال امتحان گرفتن از ماست و امتحاناتمون رو بد پس میدیم. بعد میگیم که چرا اون کارمون راه نیفتاد، چرا دعامون مستجاب نمیشه، چرا فلان درخواستی که از طبیعت داریم برآورده نمیشه. خب به خاطر اینکه تو درخواستای اون رو برآورده نکردی، به خاطر اینکه تو امتحانات تو بد پس دادی. حالا کارت اینه. آقا مرگان ولی امتحانشو پس داد. من شاهدم که هر جا به طبیعت و مادر طبیعت و خود خداوند نیاز داره، چطور همه کاراش پیش میره. چرا؟ چون هر جا میبینه نیازمندی به کمک نیاز داره بهش کمک میکنه، بدون وقفه، بدون فکر. اتفاقا بالاترین مقام انسانیت اونجاست که شما در اون لحظه ای که طبیعت شما رو مأمور به کاری کرده، بدون فکر کردن به سمتش برید. چرا؟ چون اگر خداوند ظرفیت تو رو ندونه، اگر خداوند بدونه که تو نمیتونی از پس اون کار بر بیای، هرگز اون جلوی پات سبز نمیکرد. ظرفیت ما رو خداوند بهتر از ما میدونه. پس وقتی میاد یه نیازمندی رو جلوی پای ما سبز میکنه، اون مطمئنه که ما میتونیم به اون کمک کنیم، واسه همون اون رو جلوی پای ما گذاشته. ما به اشتباه فکر میکنیم که نمیتونیم، اتفاقا میتونیم، وگرنه اون مأموریت به ما داده نمیشد. پس بهترین کار اینه وقتی میبینید یک نفر به شما نیاز داره، یا یه نیازمندی به کمک شما نیاز داره، یا یک بیماری جلوی پای شما سبز شده، مطمئن باشید اون مأموریتی که برای شما اومده و شما باید انجام بدید. از هیچی نترسید، فقط اقدام بکنید به کمک کردن، اقدام کنید به بلند کردن. پشمندش یکی یکی جور میشه، همه مراحل بعدش جور میشه. اینو با تمام وجود دارم میگم، حرف در موردش زیاده، اینو با تمام وجود دارم بهتون میگم. فقط باید به این موضوع ایمان داشته باشید.